این آخران سخن ما میگویم تا یکی پیغمبر ما سعدی به زمین آهسته پایمان، به زمین آهسته پایمان که کسان خوابیدن، آدم و هوای و هم پیغمبران خوابیدن. اهل علم و معرفت یک برفتن از جهان، عارفان و شاعران و حافظان خوابیدن. عینی و خوجندی و میرزای توسن زاده کو، رودکی و توغرا در این مکان خوابیدن. ماشینت آهسته رانو، یک نظر کن زیر خاک، چنگ خاک را کم برار که مهوشان خوابیدن. زیر خاکی تیره خفته. این آخران سخن ما میگویم تا یکی پیغمبر ما سعدی به زمین آهسته پایمان، به زمین آهسته پایمان که کسان خوابیدن، آدم و هوای و هم پیغمبران خوابیدن. اهل علم و معرفت یک برفتن